درود، وقت بخیر، خوش برگشتید به چنل خودتون. من حنا هستم، تاروت ریدر شما، و رسیدیم به نیم سال دوم. رسیدیم به برج مهر. بهترین کار اینه که با هم داشته باشیم پیش بینی و پیشگویی ماهانه رو برای هر 12 ماه. اما این ویدئو مخصوص متولدین اسفند عزیز هست، پس قبل از هر اتفاقی سابسکرایب چنل و لایک ویدیو رو انجام بدید تا انرژی خوب خودتون توی فالهای خودتون هم جای بگیرن. و شما اسفندی های عزیز دلم، تا زمانی که این کارت ها رو برای این فال ماهانه مهرتون بر میزنم، لطفاً در مورد نیت و خواسته های این برج تمرکز کنید، تفکر کنید، تا اینکه منم به شما بگم از مواردی از گذشته به حال و چیزهای مربوط به آینده، کارتی از یک شانس و برگه از یک اخطار رو، و در پایان از کارت های اوراکل ماه هم پیشنهادات رو برای شما بازگو میکنم. خب این هست کارت های شما عزیزان و مهربانان. بیایید با هم شروع کنیم فال رو با عنوان برگه هایی که مربوط به گذشته هستن ولی هنوز و همچنان میتونن در این برج تأثیر گذار باشن. اول از همه موقعیت عاطفی رو میبینیم که شخصیتی که گزینه بسیار وفادار یا فداکار در شرایط عاطفی هست به زندگی شما ورودی داره. معمولا این برگه نشون دهنده فردی هست که شما رو میشناسه و شما هم آشنایی در مورد ایشون رو دارید. در جمع‌های خانوادگی یا دوستانه یا حتی محیط‌های کاری این فرد رو دیده بودید. قرار هست به شما پیشنهاد عاطفی رو بده. و البته این فرد شخصیتی جز متولدین باد و آب هست، یعنی میانه خرداد تا میانه تیر، میانه مهر تا میانه آبان، یا میانه بهمن تا میانه اسفند. یک موزل مالی خانوادگی یا اگر بیزنس شما، کار شما قاطی شده و همسو شده با افراد خانواده هست و الان مشکلاتی وجود داشته، رفع شدن و حل شدن این مشکل رو هم در این کارت میبینیم. معمولا این برگه نشون دهنده مال و اندوخته خانوادگی هست، یا اگر خانواده به شما قول این رو داده بودن که پولی رو به دست شما میرسونن، اندوخته ای رو برای شما واریز میکنن، همین مسئله هست. این دو کارت در کنار هم رونق شرایط کاری و درآمدی رو هم نشون میده، با کمک شخصیت مردی که حدود سنی بین 30 تا 50 سال رو میتونن داشته باشن و این فرد رو، چهرهشون رو خیلی جوانتر از سن واقعیشون میبینیم. اما در کل این آدم میتونن کمک کنن یک چرخه کاری رشد کنه، معاملات سریعتر انجام بشن، خرید و فروش ملک خیلی خیلی راحت تر باشه، یا اینکه اگر شما احتیاج به کمکی داشتید برای اینکه یک سندی رو، یک مدرکی رو دریافت کنید، این آدم در کنار شما خواهد بود. و در نهایت از کارت‌های بازگشت رو می‌بینیم. منظور از این برگشت فردی هست که 11 یا 10 هفته گذشته از شما دور شد، ولی این دور شدن با یک عصبانیت، یک دعوا یا یک بحث و مشکل نبود، بلکه این آدم به شما گفت من این تایملاین رو احتیاج دارم برای انجام یک کاری، برای پیاده سازی یک چیزی، برای اینکه تکلیفم رو با یک آدمی از گذشته و افراد خانواده معین کنم. خب این کار رو واقعا انجام داده، چون می‌بینیم که مشکلات قبلی از بین رفتن و این فرد مد نظر برمیگرده که یک خواسته بزرگی رو برای شما انجام بده. چه یک قول خریدی بوده، چه یک مسیر ازدواجی بوده، چه یک کاری بوده که باید براتون انجام میداده، بالاخره این کار رو انجام خواهد داد. کارت های خوبی برای این برج شما هستن. امکان بزرگتر شدن یک بیزینس رو میبینیم، امکان شاغل شدن رو میبینیم. اگر شما از سال گذشته تابستان، شهریور و ویرگو یک موقعیت خوب کاری نداشتید، یعنی فعالیت داشتید ها، نه که بیکار بمونید، شما هیچ وقت بیکار نمیمونید، اما این برگه نشون داده که موقعیت‌های بهتر کاری برای شما میتونه پیش رو باشه که رضایت از کار دارید، یا ثابت شدن و رسمی شدن در یک محیط کاری میتونه از این برج هم اتفاق بیفته. اما بریم به سراغ برگه هایی که مربوط به میانه این برج هستن. تم اصلی زمان حال و البته میتونن مربوط به زمان اکنون باشن. از برگه هایی رو میبینیم که در مورد مسائل مهارتی و استعدادی یا شروع کلاس هایی میتونه اتفاق بیفته و شما یک سری دوستانی رو اگر از دست داده بودید و حتی حس تنهایی خیلی زیادی داشتید، بدونید دوباره پیدا کردن دوستان تازه برای شما هست و انگار یه سری آدم که هم سلیقه شما هستن، هم فکر شما هستن، یا دیدگاهاشون شبیه به شما هست، به خصوص یکی از این افراد که یا تحت تاثیر پاییز هست یا تحت تاثیر وعده باد دیده شده، به عنوان یک موقعیت دوستانه، به عنوان یک انتخاب دوستی برای شما هم میتونه یار جدیدی باشه، یک پارتنر این کرایم یا فردی که میتونه توی همه مسیرها همراه شما باشه.
باشه. یک سری میهمانی، جلسه و دور همی رو میبینیم. شاید همه اونها برای شما خوب نباشن، یعنی احساس رضایت از حضور در اونها رو نداشته باشید، اما اونی که بین 17 تا 23 هست انگار واجبه که در اون حضور داشته باشید. چه مراسم بزرگ داشته یک آدمی هست، چه یک جمع خانوادگی هست که اصلا از این آدما خوشتون نمیاد، ولی بهتر هست حضور داشته باشید. نبود شما باعث این میشه که یه سری آدمی هستن با نیت منفی، آدمی هستن با دروغگویی، شروع کنن حرف درآوردن برای شما و انگار نگاه بقیه رو در مورد شما منفی کنن. اون هم نگاه آدم‌هایی که شاید شما الان به حمایت و کمک اونها انگار احتیاج دارید. اگر در زمینه هنری فعالیت می‌کنید یا زمینه‌ای که مربوط به زیبایی و آرایش و پیرایش هست، احتمال ادغام شدن کار شما هست. یا اگر پیشنهاداتی از سمت خانومی که 35 تا 45 سال سن رو دارن برای کار و شغلی که مشارکتی داشته باشید وجود داره، بدونید با این آدم به یک نقطه خیلی مثبتی هم میرسید. یعنی انگار کار کردن با این آدم به خصوص تا پایان زمستان باعث یک رونق بزرگ است، باعث جبران شدن همه ضررهایی است که از ابتدای سال برای شما حالا یا با مشتری کم یا با کار کم وجود داشته. پس پیشنهادات شغلی رو هم برای شما نشون داده. یک موضوع دیگری هم هست. اگر شما یک بیماری و مریضی داشتید ولی یه مدت خیلی در موردش بیخیال بودید، این برگه به شما پیشنهاد میکنه که حتما به خودتون رسیدگی بیشتر رو داشته باشید. حالا این رسیدگی بیشتر چه برای خرید چیزی برای خودتون هست، چه برای زیبایی هست، اگر شما مراقبت‌های پوست و مویی رو داشتید و اگر برای سلامتی هست، حتما پول‌هایی که به دست شما از وسط برج میرسه و نگرانی‌های مالی که گفته شد حل میشه رو در زمینه مسائل سلامتی بگذارید. انگار خودش یک سرمایه گذاری بزرگ هست. سرمایه گذاری میکنید برای خودتون و در مورد سال آینده تابستان یک خطر مریضی بزرگتر رو از خودتون میتونید که دور کنید. پس این رسیدگی به خود رو خیلی هم جدی بگیرید. در روزهایی که مربوط به روزهای فرد میانه هستن، یعنی میتونه 11 13 17 و 19 باشه، یک آدمی خیلی خیلی به شما در این روزها فکر میکنه و شاید این آدم قبلا به شما خیانت کرده بوده، اون هم با یکی از دوستان خودتون به شما خیانت کرده بوده. این آدم خیلی به شما فکر میکنه و شما ممکنه اعداد جفت زیادی رو از 12 و یا 10 و 3 در ساعت‌ها محیط‌ها ببینید. اینجا به شما پیشنهاد کرده اگر وسط این برج همچین چیزهایی رو دیدید و خیلی دلتون برای یک آدمی تنگ شد، باز هم به سمتش نرید. اینجا داره به شما میگه که کمی خوددار باشید، چون این آدم سمی برای زندگی شما هست. بریم به سراغ کارتایی که مربوط به پایان برج هستن یا کاری که اگر آخرین برج انجام بدید برای شما هم میتونن مفید باشن. اول از همه ویکتوری و یا موفقیتی رو میبینیم. اگر یک آزمونی در مرداد انجام شد و رفت برای اینکه حالا تجدید نظری در موردش بشه یا رفت برای دور دومش، قبولی در دور دوم اون دیده شده، از برگه های موفقیت هست. اگر میخواستید که با یه آدمی رایزنی کنید، با یه آدمی صحبت کنید یا نظر یک آدمی رو به سمت خودتون جلب کنید، بدونید در 5 روز پایانی این توانایی رو دارید. این دو برگه کمک هم هست. اگر مشکلات قانونی، قضایی و دادگاهی دارید و اگر مثلا یک مدرک شما تمدید نشده یا اگر شما به دنبال مهاجرت‌های تحصیلی هستید، برای شما راه و روزنه جدیدی از سمت این شخصیت مردی که حدود سنی بالای 45 سال رو داره، روزنه جدیدی باز میشه و بدونید شما درش موفق هستید و یک تاییدیه برای مهاجرت رو هم در روزهای پایانی میبینیم که میتونه به دست شما برسه. اما در مورد یا یک موضوعی مثل پایان نامه تایید شدن اون هست یا در مورد مصاحبه قبول شدن اون هست. اگر جز افرادی هستید که مصاحبه شغلی دارید که خیلی هم براش نگرانید یا قرار هست که بین یک کمیسیونی، یک جمعی قرار بگیرید و نظر آدم‌هایی رو به سمت خودتون جلب و جذب کنید. درسته که یکی از این آدم‌ها که خانومی هست که حدود سنی 50 سال به بالا رو داره، مخالف حضور شما هست و مخالف تایید شما هست، ولی موفق نمیشه که جلوی موضوع رو بگیره و آدم‌های دیگه با تأییدی که انجام میدن میتونن برای شما بهتر باشن. در مورد شخصیت خانومی هم که یک دختر جوان داره، در روزهای پایانی برج برای شما اخطار دیده شده. این خانم و دختر جوانشون ممکنه شرایط خانوادگی شما رو به هم بریزن، به دنبال یک دسیسه‌ای باشن، به دنبال اجرا کردن یک برنامه و نقشه‌ای باشن. اگر شما متأهل هستید، این آدم‌ها به دنبال سوء استفاده از این تأهل شما یا از فرد عاطفی
اطرافیتون هستن. حتما الرت و اخطار رو در این زمانها به فرد احساسی برای این مسئله بدید، چون ممکنه بخوان با فریبکاری و طنازی چیزی رو درخواست کنن که دیگه برگشتی برای اون وجود نداره. کلا موفقیت ها در 5 روز پایانی هست و به هر کاری که دست بزنید انگار شما توش اول میشید. اگر شما مصدومیت و بیماری هم داشتید، این دو برگه نشون دهنده یک تستی هست، آزمونی هست، آزمایشی هست که در اون مشکلات قبلی حل شده و انگار زندگی شما، زندگی که با یک مریضی و بیماری ادغام شده بود، رو به یک سلامتی و بهبود خواهد رفت. اما بریم به سراغ برگه‌ای که نشون دهنده شانس هست برای شما و کارتی که نشون دهنده چالش هست. به عنوان شانس شما روزهای 3 13 23 روزهای بسیار خوبی هستند. از کارتایی هست که اگر شما روابطی با کراش میخواید آغاز کنید یا به سمت یک کراشی قدم بردارید، میتونه خوب باشه. حالا اولش خیلی ممکنه این رابطه قوی و جدی نشه، ولی حداقل روزنه نور و امیدواری داره. دوم این هست که خیلی از تعویق و تأخیرها تموم میشه، بدقولی آدم‌ها به پایان میرسه و بالاخره انگار شما از سمت افرادی که قولی رو، حرفی رو، چیزی رو به شما بازگو کرده بودن، یک نتیجه مثبت رو میبینید. بالاخره خوشقولیشون رو و انجام دادن کاری رو میبینید. این برگه سفر هم هست. اگر انتظار اسباب کشی رو داشتید و جای خوبی رو میخواستید پیدا کنید ولی پیدا نشده بوده تا الان، پیدا کردن جای خوبی برای اسباب کشی و یا مسافرت هایی هست که یک بار 3 دوره قبل کنسل شد، 3 ماه یا 3 فصل قبل کنسل شد، ولی دوباره برای شما ایجاد میشه. اما در مورد برگه چالش شما، اولا جریمه رو میبینیم یا اینکه یک مشکلی در یک اداره رو به خاطر اینکه شما زود قضاوت میکنید. پس اینجا اول این رو به شما گفته، روزهای 2 12 و یا 22 مراقب باشید، زود قضاوت نکنید در یک محیطی. مثلا یک متنی رو میخونید، خیلی سریع ریاکشن نشون ندید. یک حرفی رو میشنوید، خیلی سریع جواب ندید. دوباره متن رو بخونید، دوباره اون ورقه رو مطالعه کنید و دوباره از اون آدم بپرسید. شاید شما اشتباه کرده باشید و این ریاکشن تنده شما ممکنه اون آدم رو طوری عصبانی کنه که کارتون رو راه نندازه. و از همه مهمتر در محیط‌های اداری، شاید اون آدم مربوطه در این روزها یا نباشن یا در این روزها اگر برید دیر برسید یا بدقولی خودتون بکنید، ممکنه کارتون راه نیفته. پس بدونید شاید در محیط اداری آدمی بخواد برای شما داستان درست کنه، به خصوص اگر در مورد یا مسائل بیمه هست یا در مورد مسائل مرخصی هست. بدونید داستان ها ممکنه در این روزها باشن و اصلا چالش ها در این زمینه هستن. اما در مورد کارت اوراکل، اول از همه شما عشق و علاقه رو دارید از یاد میبرید و این باعث میشه که زندگی شما خیلی خشک بشه. نه اینکه برگردید به سمت یک آدم سمی، نه، برید به سمت آدم‌های جدیدی که روحیاتشون شبیه به شما هست. پس عشق رو وارد کنید و تا بهمن پیش رو نتیجهش رو ببینید که چقدر روی روحیات شما، روی افسردگی شما، روی ناراحتی‌های شما تاثیر مثبتی رو بر جای میگذاره. انگار بیشتر بیماری‌ها و مشکلات شما روحی هستن و اینجا هستن و اگر عشق، علاقه، دوست داشتن و محبت رو به این شرایط وارد کنید، خیلی تغییرات مثبتی رو می‌بینید. اما یک شرایط وین وین و برد بردی در این برج هست. منظور این هست که اگر با یک نفر سرمایه گذاری کنید، هم شما موفق میشید هم اون آدم. اگر به پیشنهادات یک فرد سمبولایی گوش بدید، هم شما موفق میشید هم این آدم کارش راه میفته. هم این که انگار شما با یک فعالیتی که برای یک آدم دیگری انجام میدید، با لطفی که در حق یک آدم دیگری میکنید، میتونید موقعیت و شرایط برج رو برای خودتون هم ایجاد کنید. انگار کائنات میبینه شما انرژی میگذارید و انرژی بیشتری رو به دست شما برمیگردونه. بدین شکل برای شما عزیزان و مهربانان اسفندی برای پیشبینی و پیشگویی مهر ماه بوده.